حتی اگر که حق حتی اگر که چشمی نبیندم محروم می شود. حتی اگر امام حتی اگر علی امت جفا کند مظلوم می شود. علی آری علی حتی علی تناس بی مردم. علی آری علی حتی علی تناس بی مردم. ولی در خواب گمراهی بماند بی علی مردم. ولی در خواب گمراهی بماند بی علی مردم. ای نهضت بیداری یا فاطمه الزهرا. ای نهضت بیداری در وصل زمان جاری یا فاطمه الزهرا. در وصل زمان جاری هرچند تنهایی یا تو امت مولایی همه با هم یا میزان اگر علی تحت ولایتش دنیا و آخرت آباد می شود. مولا اگر که هر کس که با علی